جمع کرده باشه. شما دیگه تنوعش رو به اون ظاهره‌ای که خودتون ما از همه قسمتش سایتون مرغش فوت شده و ریشی شده است، هیچ محدودیتی نداره. شما میتونید اصلا زمانی که مرغ درست نمیگیرید قسمت گردنش و پشتش و اینا میتونید اونا رو بپزید، بعد ریشیشش بکنید واسه داخل این غذا هست. زیاد ظاهر فوتوتیپای ما مهم نیست. بعد اینکه اگه مثلا پوستی یا مثلا رنگی چیزی توش هست حتما بگیرید. چه خوشبخت کنار هم دیگه آتش شد. ممنون از لطف دارید. من بوجوداتین و هل رو اضافه کردم. یه قسمت ترکیب شدهش کافی هست.